سوره آل عمران. خاندان عمران. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدای بخشاینده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. الله لا اله الا هو الحي القیوم. الله است که هیچ معبود برحق غیر آن نیست. زنده و پاینده است. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. این کتاب را که تصدیق کننده کتاب های پیش از آن است به حق بر تو نازل کرد و قبل از آن تورات و انجیل را. من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. برای هدایت مردم فرستاد و فرقان را یعنی قرآن را نازل کرد برای آنان که به آیات خدا ایمان نمی آورند. عذاب سخت مهیاست و خدا پیروزمند و انتقام گیرنده است. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هیچ چیز در زمین و آسمان بر خدا پوشیده نیست. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا اله الا هو العزیز الحکیم. اوست که شما را در رحم مادران به هر سان که خواسته باشد صورت می بندد. نیست معبود برحق جز او که پیروزمند و حکیم است. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. اوست که این کتاب را بر تو نازل کرد و بعضی از آن آیات‌های محکم است. آنها اصلی کتابند و بعضی دیگر دارای معناهای با هم مشابه است، یعنی آیات‌های مشابهات که چند وجه تفسیر دارند یا دانستن حقیقت آنها به علم الهی واگذاشته شود. اما کسانی که در دلهایشان کجی است از آن کتاب همان را پیروی میکنند که مانند یکدیگر شده است برای طلب فتنه و برای طلب تأویل آن، یعنی شرح و توضیح آن، و شرح و توضیح آن را بجز خدا کسی نمیداند. و ثابت قدمان در علم میگویند به این متشابه ایمان آوردیم. این همه از نزد
پروردگار ما است و به جز صاحب خیردان کسی پند پذیر نمی شود. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. میگویند ای پروردگار ما، بعد از آن که به ما ره نمودی، دلهای ما را کج مکن و برای ما از نزد خودت نعمت عطا کن، همانا تو عطا کننده ای. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ای پروردگار ما، همانا تو در روزی که در آن هیچ شک نیست جمع کننده مردم هستی، به درستی که خدا وعده را خلاف نمی کند. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. هر آینه آنان که کافر شدند، اموالشان و فرزندانشان از عذاب خدا چیزی را از آنها دفع نکند و آنها آتش افروز دوزخند. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. حال آنها مانند حال کسان فرعون و آنانی است که پیش از آنها بودند. آیتهای ما را دروغ داشتند، پس خدا آنها را به سبب گناهشان بگرفت و خدا سخت عقوبت است. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. با کافران بگو مغلوب خواهد شد و به سوی دوزخ برانگیخته خواهد شد و بد جایگاه است. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. به درستی در آن دو قوم که به هم آمدند، یعنی روزی بدر، برای شما نشانه هست. یک گروه در راه خدا جنگ می‌کردند و گروه دیگر کافر بودند. آنها را یعنی کافران را به دیده چشم خود دو برابر خویش می‌دیدند و خدا هر کی را خواهد به نصرت خود قوت می‌دهد. به درستی که در این واقعه برای صاحب نظران پنده است. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. دوستی آرزوهای نفس از زنان و فرزندان و خزینه های انباشته از زر و سیم و اسبان نشانه‌دار ساخته و چهار پایان و زراعت برای مردم آراسته کرده شده است. این بهره زندگانی دنیا است و بازگشت نیک
نزد خدا است. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. بگو آیا شما را به چیزهای بهتر از اینها آگاه کنم؟ برای آنان که پرهیزگاری پیشه کنند در نزد پروردگارشان بهشت‌هایی است که نهرها در آنها روان است. اینها با زنان پاکیزه در عین خوشنودی خدا جاویدانه در آنجا خواهند بود و خدا از حال بندگان آگاه است. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. کسانی که میگویند ای پروردگار ما ایمان آورده ایم، گناه ما را بیامرز و ما را از عذاب آتش حفظ کن. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. صابران و راستگویان و فرمانبرداران و انفاق کنندگان و آنان که در سحرگاهان آمرزش می طلبند. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله گواهی داد که هیچ خدای برحق جز او نیست و گواهی دادند فرشتگان و دانشمندان در آن حال که خدا تدبیر کننده عالم است به عدل. خدای برحق جز او نیست که پیروزمند و حکیم است. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. هر آینه دین در نزد خدا دین اسلام است و اهل کتاب راه خلاف رفتند از روی حسد از آن پس که به حقانیت آن دین آگاه شدند. آنان که به آیات خدا کافر شدند بدانند که البته او به زودی به حسابشان خواهد رسید. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. اگر با تو به مجادله برخیزند بگو من و پیروانم در دین خیش به خدا اخلاص ورزیدیم. به اهل کتاب و مشرکان بگو آیا شما هم به خدا اخلاص ورزیده اید؟ اگر اخلاص ورزیدند پس هدایت یافتند
و اگر روی گردانیدند بر تو تبلیغ است و بس و خدا بندگان را می بیند. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. کسانی را که به آیات خدا ایمان نمی آورند و پیامبران را به ناحق می کشند و مردمی را که از روی عدل فرمان می دهند به حق دعوت می کنند می کشند، به عذاب دردآور خبر ده. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. اعمال اینها در دنیا و آخرت نابود شده است و هیچ یاوری ندارند. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. آیا آنان را ندیدی که از کتاب بهره یافته بودند چون دعوت شدند تا کتاب خدا درباره آنها حکم کند، سپس گروه از آنها باز می‌گشتند و روی گردانی می‌کردند؟ ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. و این به آن سبب بود که می‌گفتند جز چند روز آتش دوزخ به ما نرسد، و این دروغ که خود بسته بودند در دینشان فریبشان داد. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. پس حالشان چگونه خواهد بود و چی کار خواهند کرد؟ هر وقتا که آنها را جمع آوریم از برای آن روزی که هیچ شک در وقوع آن نیست و پاداش عملی هر کس را داده شود و آنها را ظلم و ستم نشود. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بگو بار خدایا توی مالک ملک، به هر کی بخواهی ملک میدهی و از هر کی بخواهی ملک میستانی، هر کس را که بخواهی عزت میدهی و هر کس را که بخواهی خواری میدهی. همه این نیکی ها به دست توست و تو بر هر کار توانایی. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. از شب کم میکنی و از روز می افزایی و از روز کم میکنی و به شب می افزایی. زنده را از مرده
همچنان که مؤمنان را از کافران و چوچه را از تخم بیرون می آوری و مرده را از زنده، یعنی کافر را از مؤمن و تخم را از مرغ، و به هر کی بخواهی به حساب روزی می دهی. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. مؤمنان باید که کافران را به جای اهل ایمان دوست نگیرند و هر کی چنین کند پس از جانب خدا در چیز نیست، یعنی در پیمان خدا نیست، مگر این که از شر آنها کاملا برحذر باشد و خدا شما را از خود می ترساند و بازگشت به سوی خدا است. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. بگو آنچه را که در سینه های شماست خدا می داند، خواه آن را پنهان کنید خواه آن را آشکار کنید، و آنچه را که در آسمان ها و در زمین است می داند و خدا بر همه چیز توانا است. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. آن روز که هر کس کاری نیک کرده است و کاری بد کرده است حاضر یابد، دوست دارد که کاش در میان وی و در میان آن بدی مسافه دور می بود و خدا شما را از خود می ترساند و خدا بر بندگان مهربان است. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بگو اگر خدا را دوست می دارید از من پیروی کنید تا او نیز شما را دوست بدارد و گناهانتان را بیامرزد که او آمرزنده و مهربان است. قل اطیعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرین. بگو از خدا و رسولش فرمان ببرید، پس اگر روی گرداندند بدانند که خدا کافران را دوست ندارد. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. خدا آدم و نوح و خاندان ابراهیم و خاندان عمران را از جهانیان برگزید. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. فرزندان بودند، بعضی از نسل بعضی دیگر پدید آمدند و خدا شنوا و داناست.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. و زن عمران گفت ای پروردگار من، نظر کردم که آنچه در شکم دارم آزاد بشوم، یعنی از کار این جهان آزاد و تنها در خدمت تو باشد. این نظر را از من بپذیر که بیشک تو شنوا و دانایی. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. چون فرزند خیش بزاد گفت ای پروردگار من، این که زاییدم دختر است و خدا با آنچه زاییده بود داناتر است و پسر چون دختر نیست. او را مریم نام نهادم. او و فرزندانش را از شیطان رجیم در پناه تو می آورم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. پس پروردگارش آن دختر را به نیکی از او پذیرفت و به طرز پسندیده پرورشش داد و زکریا را به سرپرستی او وابسته کرد و هر وقت که زکریا به محراب نزد او می رفت پیش او خوردنی می یافت می گفت ای مریم، اینها برای تو از کجا می رسد؟ مریم می گفت از جانب خدا، هر آینه او هر کس را که بخواهد به حساب روزی می دهد. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. در آنجا زکریا پروردگارش را ندا داد و گفت ای پروردگار من، مرا از جانب خود فرزند پاکیزه عطا کن، همانا که تو دعا را میشنوی. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. پس همچنان که در محراب به نماز ایستاده بود، فرشتگان ندایش دادند خدا تو را به یحیی خوشخبر می دهد. او یعنی یحیی کلمه خدا را تصدیق می کند و پیشوای پرسا و پیامبر است از شایستگان.
قال رب أنا يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. گفت ای پروردگار من، چگونه مرا پسری باشد در حالی که به پیری رسیدم و زنم نازاست؟ گفت با آنسان که خدا هر چی بخواهد میکند. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. گفت ای پروردگار من، برای من نشانه پدیدار کن. گفت نشانه تو این است که 3 روز با مردم سخن نگویی مگر به اشاره و پروردگارت را فراوان یاد کن و در شبانگاه و بامداد او را تسبیح گوی. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. و فرشتگان گفتند ای مریم، خدا تو را برگزید و پاکیزه ساخت و بر زنان جهان برتری داد. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ای مریم، پروردگارت را همواره اطاعت کن و سجده کن و با نمازگزاران نماز بخوان. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. این از خبرهای غیب است. آن را به تو وحی میکنیم. و آنگاه که قلمهایشان را می انداختند، یعنی قرعه می پرداختند تا کدام کس از آنها سرپرست مریم باشد، تو نزد آنها نبودی. و آنگاه که با هم کشمکش می کردند، تو نزد آنها نبودی. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. فرشتگان گفتند ای مریم، خدا تو را به کلمه خود بشارت می دهد. نام او مسیح عیسی پسر مریم است، در دنیا و آخرت آبرومند و از نزدیکان است. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. با مردم در گهواره و کهنسالی سخن می گوید و از شایستگان است. قالت رب أنا يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. مریم گفت ای پروردگار من، چگونه مرا فرزند باشد در حالی که بشر به من دست نزده است؟ گفت با آنسان که خدا
هرچی بخواهد می آفریند. چون اراده چیزی کند به او گوید موجود شو، پس موجود می شود. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. خدا به او کتاب و حکمت و تورات و انجیل می آموزد. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. و با پیغمبری بر بنی اسرائیل می فرستد که من با معجزه از پروردگارتان نزد شما آمدم. برایتان از گیل چیزی چون پرنده می سازم و در آن می دمم. به حکم خدا پرنده شود و کار مادرزاد و پیس شده را شفا می دهم و به فرمان خدا مرده را زنده می کنم. و به شما می گویم که چی خورده اید و در خانه های خود چی ذخیره کرده اید. اگر از مؤمنان باشد اینها برای شما نشانه های حقانیت من است. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. تورات حاضر را تصدیق می کنم و پاره از چیزهایی را که بر شما حرام شده حلال می کنم. با نشانه از پروردگارتان نزد شما آمدم. از خدا بترسید و من را اطاعت کنید. ان الله ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. الله پروردگاری من و شماست، بپرستید که راه راست این است. فلما احس عیسی منهم الكفر قال من انصاری الى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. چون عیسی دریافت که به او ایمان نمی آورند گفت چه کسانی در راه خدا یاری دهندگان منند؟ حواریون یعنی یاران عیسی علیه السلام که 12 نفر بودند گفتند ما یاری دهندگان خداییم، نصرت دهندگان دین خدا هستیم، به خدا ایمان آورده ایم، شهادت ده که ما تسلیم هستیم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ای پروردگار ما، با آنچه نازل کرده ای ایمان آوردیم و از رسول پیروی کردیم، ما را در شمار
گواهی دهندگان بنویس. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. آنان نقشه کشیدند و خدا هم چاره‌جویی کرد و خدا بهترین چاره‌جویان است. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. آنگاه خدا گفت: ای عیسی، من تو را میرانم. مراد از میراندن اینجا خوب است. و به سوی خود برمی آورم و از کافران دور می سازم و تا روز قیامت آنان را که از تو پیروی کنند بالای کافران قرار خواهم داد. سپس بازگشت همه شما به سوی من است و من در آنچه اختلاف می کردید میانتان حکم می کنم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. اما آنان را که کافر شدند در دنیا و آخرت به سختی عذاب خواهم کرد و آنها را مددگار نیست. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. اما آنان که ایمان آوردند و کارهای نیک کردند خدا مزدشان را به تمامی خواهد داد. خدا ستمگاران را دوست ندارد. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. اینها که بر تو میخوانیم از آیات و پندهای حکمت آمیز است. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. مثال عیسی در نزد خدا چون مثال آدم است که او را از خاک بیافرید و به او گفت موجود شو، پس موجود شد. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. این سخن حق از جانب پروردگار تو است، از شک کنندگان مباش. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. از آن پس که به آگاهی رسیده ای هر کس که درباره او با تو جدال کند بگو بیایید تا حاضر آوریم ما فرزندان خود را و شما فرزندان خود را، ما زنان خود را و شما زنان خود را، ما خود را
و شما هم خود را آماده سازید. آنگاه دعا و تضرع کنیم و لعنت خدا را بر دروغگویان بفرستیم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. همانا این داستان است راست و درست. جز الله هیچ معبود برحق نیست. او خدای پیروزمند و حکیم است. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. اگر روی گرداندند، خداوند مفسدان را میشناسد. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. بگو ای اهل کتاب بیایید از آن کلمه‌ای که پذیرفته ما و شماست پیروی کنیم، آن که جز خدا را نپرستیم و هیچ چیز را شریک او نسازیم و بعضی از ما بعضی دیگر را غیر خدا به پرستش نگیرد. اگر آنان روی گردانند، بگو شاهد باشد که ما مسلمان هستیم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ای اهل کتاب، چرا درباره ابراهیم جدال میکنید در حالی که تورات و انجیل بعد از او نازل شده است؟ مگر نمی اندیشید؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. آگاه شوید شما ای مردم، جدالتان در آنچه به آن علم دارید روا باشد. چرا در آنچه به آن علم ندارید جدال میکنید، در حالی که خدا میداند و شما نمیدانید. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ابراهیم نه یهودی و نه نصرانی بود، بلکه حنیفی. معنای حنیف شخصی که قبله‌اش کعبه باشد و حج گزارد و ختنه نماید و از جنابت غسل کند. معنی دیگرش شخصی که خدای یگانه را پرستد و باز یک معنی دیگر شخصی که به شریعت ابراهیمی پیروی کند. مسلمان بود
و از مشرکان نبود. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. نزدیکترین کسان به ابراهیم همانا پیروان او و این پیامبر و مؤمنان هستند و خدا یاور مؤمنان است. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. گروهی از اهل کتاب دوست دارند که شما را گمراه کنند و حال آن که نمی دانند که جز خود کسی دیگر را گمراه نمی کنند. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. ای اهل کتاب، با آن که خود به آیات خدا شاهدی می دهید چرا این کارش می کنید؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. ای اهل کتاب، با آن که از حقیقت آگاهید چرا حق را با باطل می آمیزید و حقیقت را پنهان می کنید؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. طایفه از اهل کتاب گفتند در اول روز به آنچه بر مؤمنان نازل شده است ایمان بیاورید و در آخر روز این کارش کنید تا مگر از اعتقاد خیش باز کردند. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع علیم. و گفتند جز پیروان دین خود را تصدیق مکنید. بگو هدایت خدایی است. و اگر گویند که به دیگران همان چیزهای ارزانی شود که به شما ارزانی شده است، یا اگر گویند که فردا در نزد پروردگارتان با شما به حجت می ایستند، بگو نعمتها به دست خداست، به هر کی خواهد آن را عطا می کند که او فراخ نعمت و داناست. یختص برحمته من یشاء والله ذو الفضل العظیم. هر کی را بخواهد خاص رحمت خود می کند و خدا صاحب کرم است بس بزرگ. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم
يوما إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. و از اهل کتاب کسی هست که اگر به او خزینه را به امانت سپاری آن را به تو باز دهد و از آنها کسی هست که اگر به او دینار را به امانت سپاری آن را به تو باز ندهد مگر تا وقتی که بر سر او ایستاده باشی و این خیانت به سبب آن است که گفتند در باب ناخواندگان بر ما هیچ راه نیست، یعنی به هر خیانت و جنایت که در حق عرب‌های بیسواد میکنیم بر ما هیچ عقوبت نخواهد بود و بر خدا دانسته دروغ میگویند. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. آره، هر کس که به عهد خویش وفا کند و پرهیزگار باشد خدا پرهیزگاران را دوست می‌دارد. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. کسانی که عهد خدا و سوگندهای خود را به بهای اندک می فروشند در آخرت نصیبی ندارند و خدا در روز قیامت نه به آنان سخن می گوید و نه به آنان می نگرد و نه آنان را پاکیزه می سازد و برایشان عذاب دردآور است. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. و از میان آنها گروهی هستند که با شیوه کتاب خدا سخن میگویند تا پندارید که آنچه میگویند از کتاب خداست در حالی که از کتاب خدا نیست و میگویند که از جانب خدا آمده و حال آن که از جانب خدا نیامده است و خود میدانند که بر خدا دروغ میبندند. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. نشاید هیچ بشری را که خدا به او کتاب و حکمت و نبوت داده باشد آنگاه به مردم بگوید که بندگان من باشد نه بندگان خدا
و حال آن که پیامبران میگویند همچنان که از کتاب خدا می آموزید و در آن می خوانید پرستندگان خدا باشید. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. و نیز به شما نمی فرماید که فرشتگان و پیامبران را خدایان پندارید. آیا پس از آن که اسلام آوردید شما را به کفر فرمان می دهد؟ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. و خدا از پیامبران پیمان گرفت که شما را کتاب و حکمت دادم. با پیامبری که دین شما را تصدیق می کند و با پیام نزد شما می آید بگروید و یاریش کنید. گفت آیا اقرار کردید و عهد سنگین مرا پذیرفتید؟ گفتند اقرار کردیم. گفت پس شهادت دهید و من نیز با شما از شاهدانم. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. با هر کی از آن پس سرپیچی کند از فاسقان است. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. آیا دین جز دین خدا می جویند؟ حال آنکه آنچه در آسمان ها و زمین است خواه و ناخواه تسلیم فرمان او هستند و به نزد او بازگردانیده می شود. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. بگو به خدا و آنچه بر ما و بر ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و فرزندان او و نیز آنچه بر موسی و عیسی و پیامبران دیگر از جانب پروردگارشان نازل شده است ایمان آوردیم. میان هیچ یک از آنها فرق نمی نهیم و همه تسلیم اراده او هستیم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. و هر کس که دین جز اسلام اختیار کند از او پذیرفته نخواهد شد و در آخرت از زیان دیدگان خواهد بود.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. چی گونه خدا هدایت کند قومی را که نخست ایمان آوردند و به حقانیت رسول شهادت دادند و دلیل ها و آیات روشن را مشاهده کردند سپس کافر شدند. خدا ستمکاران را هدایت نمی کند. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. جزایشان این است که لعنت خدا و فرشتگان و همه مردم بر آنان است. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. جاوید در لعنت بمانند و از عذابشان کم نشود و مهلتشان ندهند. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. مگر آنان که از آن پس توبه کنند و به صلاح آیند، زیرا خدا آمرزنده و مهربان است. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. توبه کسانی که پس از ایمان آوردن کافر شدند و بر کفر خود افزودند پذیرفته نخواهد شد. اینها گمراهانند. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. آنان که کافر شدند و کافر مردند اگر بخواهند به اندازه همه زمین طلا دهند و خویشتن را از عذاب بخرند از آنها پذیرفته نخواهد شد. برایشان عذاب دردناک است و آنها را هیچ یاوری نیست. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. نیکی را در نخواهید یافت تا آنگاه که از آن چی دوست می دارید نفقه کنید و هر چی انفاق میکنید یعنی نفقه خدا به آن آگاه است. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. همه طعام ها بر بنی اسرائیل حلال بود
غیر آنها که پیش از نزول تورات اسرائیل بر خود حرام کرده بود. بگو اگر راست میگوید تورات را بیاورید و بخوانید. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. از آن پس هر کی بر خدا دروغ بندد از ستمکاران است. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بگو خدا راست میگوید آیین حنیفی ابراهیم را پیروی کنید و او از مشرکان نبود. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. نخستین خانه‌ای که برای مردم بنا شده همان است که در مکه است، خانه‌ای که جهانیان را سبب برکت و هدایت است. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. در آنجاست آیات روشن و مقام ابراهیم و هر کی به آن داخل شود امین است. برای خدا حج آن خانه بر کسانی که قدرت رفتن به آن را داشته باشند واجب است و هر کی راه کفر پیش گیرد بداند که خدا از جهانیان بی‌نیاز است. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. بگو ای اهل کتاب چرا آیات خدا را انکار میکنید؟ خدا ناظر بر اعمال شماست. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. بگو ای اهل کتاب با چی سبب آنها را که ایمان آورده اند از راه خدا باز می دارید و می خواهید که به راه کج روند و شما خود به زشتی کار خویش آگاهید و خدا نیز از آن چی می کنید غافل نیست. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. ای کسانی که ایمان آورده اید اگر گروه از اهل کتاب را اطاعت کنید شما را از ایمانتان به کفر باز می‌گردانند. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. چگونه کافر می شود در حالی که آیات خدا بر شما خوانده می شود و رسول او در میان شماست و هر کی به خدا تمسک جوید به راه راست هدایت شده است. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق
حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، آنچنان که شایسته ترس از خداست از او بترسید و جز در مسلمانی نمیرید. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. و همگان دست در ریسمان خدا یعنی دین خدا زنید و پراکنده مشوید و از نعمتی که خدا بر شما ارزانی داشته است یاد کنید. آن هنگام که دشمن یکدیگر بودید و او دلهایتان را به هم مهربان ساخت و به لطف او برادر شدید و بر لب چاه از آتش بودید. خدا شما را از آن برهانید. خدا آیات خود را برای شما اینچنین بیان می کند تا که هدایت یابید. ولتکن منکم امة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. باید که از میان شما گروهی باشند که به خیر دعوت کنند و امر به معروف و نهی از منکر کنند. اینها رستگارانند. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. مانند آن کسانی مباشید که پس از آن که آیات روشن خدا بر آنها آشکار شد پراکنده گشتند و با یکدیگر اختلاف یعنی ضدیت ورزیدند. البته برای اینها عذاب بزرگ خواهد بود. یوم تبیض وجوه و تسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. آن روز که گروه سفید روی و گروه سیاه روی شوند به آنان که سیاه روی شدند میگویند آیا شما پس از ایمان آوردنتان کافر شده اید؟ به سبب کافر شدنتان بچشید عذاب خدا را. و اما الذین بیضت وجوههم ففی رحمت الله هم فیها خالدون. اما آنان که سفید روی شدند همواره غرق در رحمت پروردگار باشند. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. اینها آیات خداست که به حق بر تو فرو میخوانیم و خدا به مردم جهان ستم روان نمی دارد. ولله ما في السماوات وما في الأرض
وإلى الله ترجع الأمور. از آن خداست هر چی در آسمان ها و زمین است و همه کارها به او بازگردانیده شود. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. شما بهترین امت هستید از میان مردم پدید آمده که امر به معروف و نهی از منکر میکنید و به خدا ایمان دارید. اگر اهل کتاب نیز ایمان بیاورند برایشان بهتر است. بعضی از آنها مؤمنند ولی بیشترین تباهکارانند. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. به شما جز اندک آزار دیگر آسیب نرسانند. اگر با شما جنگ کنند پشت کنند و روی به گریز نهند و پیروز نگردند. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. بر آنها هر جا که یافته شوند خواری زده شد مگر آن که به دستاویزی از خدا و دستاویزی از مردم باشند و خشم خدا را آوردند و بر آنها مهر ناداری زده شد. این به سبب آن است که به آیتهای خدا کافر بودند و پیغمبران را به ناحق می کشتند. این به آن سبب بود که آنها نافرمانی می کردند و از حد می گذشتند. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. از اهل کتاب همه برابر نیستند. گروه در وقتهای شب ایستاده آیاتهای خدا را میخوانند و سجده میکنند، یعنی کسانی که از آنها مسلمان شده باشند. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. خدا را و روز قیامت را باور می دارند و به کاری پسندیده می فرمایند و از ناپسندیده من می کنند و در نیکی ها شتاب می کنند و آنها از شایستگانند. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. و آنچه نیکی کنند به آنها قدر شناسی کرده نشود و خدا بر پرهیزگاران داناست.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ба дурустӣ аз касоне ки кофир шудаанд амволашон ва фарзандонашон чизеро аз азоби худо дафъ накунад ва онҳо бошандагони дӯзаханд, худ дар он ҷо ҷовидонанд. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. масали он чи дар ин зиндагонии дуньё харҷ мекунанд монанди масали бодест ки дар он сармои сахте аст ва он кишти гурӯҳеро расид ки бар хештан ситам карданд, пас онро нобуд сохт ва худо бар онҳо ситам накард, балки онҳо бар хештан ситам мекарданд. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ای مؤمنان، از غیر خودتان یعنی غیر مسلمانان پنهانی دوست مگیرید. آنها از هیچ نابکاری در حق شما کوتاهی نمی کنند. دوست دارند که شما در رنج بیفتید و درستی که دشمنی از دهانشان آشکار شد و آنچه سینه هایشان پنهان کرده است سخت‌تر است. اگر عاقل هستید همانا نشانه ها را برای شما بیان کردیم. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. آگاه شوید، شما کسانی هستید که آنها را دوست می دارید و آنها شما را دوست نمی دارند و شما به همه کتاب الهی ایمان می آورید و آنها چون با شما ملاقات کنند گویند ایمان آوردیم و چون تنها بشوند از خشم بر شما انگشتان خود را بگزند. بگو به خشم خود بمیرید، همانا خدا بر آنچه در سینه هاست داناست. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. اگر به شما نعمت برسید آنها را ناخوش کند و اگر به شما سختی برسد
از آن خوشدل شوند. و اگر شکیبایی کنید و پرهیزگاری نمایید، مکر آنها به شما هیچ زیانی نرساند. به درستی که خدا فراگیرنده هر کار است که آنها میکنند. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. و یاد کن آنگاه که از میان اهل خانه خود پگاهی بیرون آمدی، مؤمنان را در جایها برای جنگ می نشاندی و خدا شنوای داناست. إِذْ هَمَّ الطَّائِفَتَانِ مِنكُمْ أَن تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. آنگاه دو گروه از شما خواستند که بزدلی کنند و حال آنکه خدا کارساز آنها بود و مؤمنان باید که بر خدا توکل کنند. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. به درستی که خدا شما را روز بدر فتح داد و شما خار بودید، پس از خدا بترسید تا بود که شکر کنید. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ ب3,000 مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ. چون به مؤمنان می گفتی آیا امداد کردن پروردگارتان به 3,000 فرشته فرود آورده شده شما را کفایت نخواهد کرد؟ بلی إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. بله، اگر صبر کنید و پرهیزگاری نمایید و کافران به این جوش خود به سوی شما بیایند، پروردگارتان شما را به 5,000 فرشته نشاندار ساخته امداد میکند. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. و خدا این مدد را نکرد جز برای مژده دادن به شما و برای آن که دل شما به آن آرام گیرد و بجز از نزد خدای غالب استوارکار پیروزی نیست. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. چنین کرد تا طایفه از کافران را هلاک کند یا آنها را مغلوب سازد، پس به مراد نارسیده باز کردند. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. چیزی از این کار به دست تو نیست، خدا یا به آنها به مهربانی باز گردد یا آنها را عذاب کند، زیرا که آنها ستمگرانند. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء
والله غفور رحیم. و آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست. هر کی را خواهد می آمرزد و هر کی را خواهد عذاب می کند و خدا آمرزنده مهربان است. يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا الربا اضعافا مضاعفه واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای مؤمنان، سود را چند بر چند مخورید و از خدا بترسید تا باشد که رستگار شوید. واتقوا النار التي اعدت للكافرين. و از آن آتش که برای کافران آماده کرده شده است بپرهیزید. واطیعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. و خدا و پیغمبر را فرمان برید تا شاید بر شما مهربانی کرده شود. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. و بشتابید به سوی آمرزش از پروردگار خویش و به سوی بهشتی که پهنایی آن مانند آسمان ها و زمین است و برای پرهیزگاران آماده کرده شده است. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. آنان که در آسایش و سختی نفقه می کنند و خشم خود را فرو برندگانند و مردم را عفو کنندگانند و خدا نکوکاران را دوست می دارد. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. و نیز برای آنان است که چون کاری زشت کنند یا بر خود ستم کنند خدا را یاد کنند پس برای گناهان خود آمرزش خواهند و کیست بجز خدا که گناهان را بیامرزد و بر آنچه کردند دانسته اصرار نورزند. اولئک جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. پاداش آن گروه از پروردگارشان آمرزش و بوستان‌های است که زیر آن جایها می رود، در آنجا جاویدانند و چین نیک است اجر طاعت کنندگان. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. با درستی که پیش از شما واقعه ها گذشته است، پس در زمین سیر کنید و ببینید که آخری کار دروغ دارندگان چگونه بود. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. این برای مردم روشن کردن است
و برای پرهیزکاران راه نمودن و پند دادن است. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. و سست مشوید و اندوهناک مباشید و اگر مؤمن هستید شما غالبید. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. اگر زخمی بر شما برسد پس زخم مانند آن یعنی در بدر به آنها رسیده است یعنی به کافران و این روزگار را در میان مردم میگردانیم تا خدا مؤمنان را معلوم کند و بعضی شما را شهید گرداند و خدا ستمگران را دوست نمی‌دارد. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. و تا خدا مؤمنان را پاک گرداند و کافران را نابود سازد. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. آیا گمان کردید که به بهشت درآیید و حال آن که هنوز خدا از شما مجاهدان را معلوم نکرده است و صابران را جدا نکرده است؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. و به درستی شما پیش از آن که با مرگ ملاقات کنید آن را آرزو می‌کردید یعنی شهادت را، پس آن را دیدید و شما می‌نگریستید. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. و محمد بجز پیغمبر کسی دیگر نیست، به درستی که پیش از وی پیغمبران گذشتند. آیا اگر بمیرد یا کشته شود شما بر پاشنه‌های خود برمیگردید و هر کی بر پاشنه‌های خود برگردد پس هیچ زیان به خدا نرساند و خدا شکرگزاران را ثواب خواهد داد. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. هیچ نفس جز به خواست خدا نمیرد. سرنوشته است وابسته به وقت معین و هر کی پاداش دنیا خواهد به او از آن بدهیم و هر کی پاداش آخرت خواهد به او از آن بدهیم و نزدیک است که شکرگزاران را پاداش نیک دهیم.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. و بسا پیغمبران که خداپرستان بسیار همراه آنان جنگ کردند، یعنی ضد کافران. پس آنها به سبب مصیبت که در راه خدا به آنها رسید سست نشدند و ناتوانی نکردند و بیچارگی ننمودند و خدا صابران را دوست می دارد. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. و سخنی این خداپرستان جز آن نبود که گفتند ای پروردگار ما، گناهان ما را و در کار خود از حد گذشتن ما را به ما بیامرز و گامهای ما را استوار بدار و ما را بر قوم کافران نصرت بده. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. پس خدا ثواب دنیا و ثواب نیک آخرت را به آنها عطا کرد و خدا نکوکاران را دوست می دارد. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. ای مؤمنان، اگر به کافران فرمان برداری کنید شما را بر پاشنهایتان باز گردانند، پس زیانکار شده باز می گردید. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. بلکه خدا یاری دهنده شماست و او بهترین یاری دهندگان است. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. در دل کافران بزدلی خواهم انداخت که خدا برای آن هیچ حجت فرود نآورده است و جای آنها دوزخ است و آن برای ستمگران بد اقامتگاه است. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
و همانا خدا وعده خود را در حق شما راست کرد. آنگاه که به حکم او کافران را می کشتید تا وقتی که بزدلی کردید و در کار خیش نزاع کردید و نافرمانی نمودید، بعد آن که به شما آنچه را که می خواستید نمایان کرد. از شما کسی بود که دنیا را می خواست و از شما کسی بود که آخرت را می خواست. آنگاه خدا شما را از آنها بازگردانید، یعنی فرار کردید، تا شما را امتحان کند و به درستی که از شما درگذشت و خدا نسبت به مؤمنان صاحب رحمت است. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. آنگاه که دور می رفتید، یعنی در گریختن بودید و به هیچ کس متوجه نمی شدید، پیغمبر شما را به جماعه می خواند که پسی پشت شما بودند. پس شما را به اندوه بالای اندوه جزا داد. این پند دادن برای آن است تا بر آنچه از دست شما رفت و بر آنچه به شما رسید اندوهناک نشوید و خدا از آنچه می کنید با خبر است. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. باز بر شما پس از اندوه ایمنی فرود آورد که پینک بود. از شما گروه را فرا گرفت و گروه دیگر بودند که آنها را فکری خیشتن اندوهناک ساخته بود. آنها درباره خدا گمانی ناحق می کردند، مانند گمان جاهلیت. می گفتند آیا ما را از این کار چیزی هست؟ یعنی در این کار ما را اختیار نیست و به تدبیر ما کار نمی کنند. بگو سرشته کار به تمام خدای راست. آنها در دل خود آنچه را پنهان می دارند که برای تو آشکارا نمی کنند. می گویند اگر ما را از این کار چیزی می بود در اینجا کشته نمی شدیم. بگو اگر در خانه های خیش هم می بودید همانا کسانی که بر آنها کشته شدند مقرر شده است
سوی قتلگاه خیش بیرون می آمدند. یعنی و این کار برای آن کرده شد که در علم الهی مقرر بود و تا که خدا آنچه را که در سینه های شماست بیازماید و آنچه را که در دل شماست پاک سازد و خدا به آنچه در سینه هاست داناست. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. از میان شما آنان که در روز مقابله آن دو گروه بگریختند به سبب بعضی از عملهایشان شیطان آنها را به خطا افکنده بود. اینک الله عفوشان کرد که او آمرزنده و بردبار است. يا ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا في الارض او كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصیر. ای مؤمنان، مانند آنهای ما باشد که کافر شدند و در حق برادران خیش وقتی که در زمین سفر می کردند یا به جهاد بیرون آمده بودند، یعنی چون در این حالت بمیرند، می گفتند اگر آنها نزد ما می بودند نمی مردند و کشته نمی شدند، تا خدا این سخن را در دل آنها حسرت گرداند و خدا زنده می کند و می میراند و خدا به آنچه می کند بیناست. ولئن قتلتم في سبيل الله او متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. و اگر در راه خدا کشته شوید یا بمیرید، همانا آمرزش و بخشایش از خدا بهتر از آن چیزی است که جمع میکنند، یعنی از مال دنیا. ولئن متم او قتلتم لإلی الله تحشرون. و اگر بمیرید یا کشته شوید، البته به سوی خدا برانگیخته خواهد شد، یعنی دوباره به وجود آورده خواهد شد، از گور برخیزانده خواهد شد. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. پس به سبب مهربانی خدا برای آنها نرم شدی و اگر درشت‌های سخت دل می شدی از اطراف تو پراکنده می شدند. پس از آنها درگذر و برای آنها آمرزش خواه و در این کار با آنها مشورت کن و آنگاه که عزم کردی پس بر خدا توکل کن. به درستی که خدا توکل کنندگان را دوست می دارد. إن
ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اگر خدا شما را یاری دهد هیچ کس بر شما غالب نیست و اگر شما را به خواری بگذارد پس کیست که بعد از وی شما را یاری دهد؟ و مؤمنان باید که بر خدا توکل کنند. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. و از پیغمبر هرگز خیانت نمی آید و هر کی خیانت کند روز قیامت آن چیزی را که او خیانت کرده است خواهد آورد، یعنی به سر برداشته. پس به هر شخص جزای آنچه کرده است تمام داده شود و آنها ستم کرده نشوند. افمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. آیا کسی که در پی خوشنودی خدا رفت مانند کسی می باشد که خشم خدای را آورد و جای او دوزخ است و آن بد جای است. هم درجات عند الله والله بصیر بما یعملون. آنها را نزد خدا مرتبه هاست و خدا با آن چی می کنند بیناست. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. به درستی خدا بر مؤمنان نعمتی فراوان داد، آنگاه که در میان آنها از خودشان پیغمبر فرستاد که آیاتهای خدا را به آنها میخواند و آنها را پاک می سازد و به آنها کتاب و علم می آموزد و همانا پیش از این در گمراهی آشکارا بودند. اولما اصابتكم مصیبة قد اصبتم مثلیها قلتم انا هذا قل هو من عند انفسكم ان الله على كل شيء قدیر. آیا چون به شما مصیبت رسید که شما دوچند از آن رسانیده بودید، یعنی به دشمن، گفتید این مصیبت از کجا آمد؟ بگو که آن از طرف خود شماست، به درستی که خدا بر همه چیز توانا است. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. و آنچه در روزی به هم آمدن دو گروه به شما رسید به خواست خدا بود تا مؤمنان را معلوم سازد. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان
يقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم والله اعلم بما يكتمون و آنان را معلوم سازد که منافق شدند و به آنها گفته شد بیایید در راه خدا بجنگید یا دفع کنید، یعنی کافران را از سرزمین خویش. گفتند اگر جنگ کردن میدانستیم، یعنی مصلحت میدانستیم، همانا به شما پیروی میکردیم. آن روز این گروه به کفر نزدیکتر بودند از آن که به ایمان. به دهان خویش آنچه میگویند که در دلهایشان نیست و خدا به آنچه پوشیده می‌دارند داناتر است. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. آنان که خود از جنگ باز نشستند در حق برادران خویش گفتند اگر فرمان ما می بردند کشته نمی شدند. بگو اگر راستگو هستید مرگ را از خود دفع کنید. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. و کسانی را که در راه خدا کشته شدند هرگز مرده گمان مکن، بلکه زنده اند، نزد پروردگارشان روزی داده می شوند. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. با آنچه خدا از فضل خود به آنها عطا کرده است شادمانند و برای کسانی خوشوقت می شوند که از پی آنانند و هنوز به آنها نپیوستند، به سبب آن که بر آنها هیچ ترس نیست و آنها اندوهگین نمی شوند. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. آنان به نعمت خدا و فضل او خوشوقت می شوند و به آن که خدا مزد مؤمنان را نابود نمی کند. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. کسانی که بعد به آنها رسیدن زخمها حکم خدا و رسول را قبول کردند، برای کسانی از آنها که نکوکاری و پرهیزکاری کردند مزد بزرگ است. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. کسانی که مردم به آنها گفتند مردم برای جنگ شما جمع آمدند، از آنها بی‌ترسید. این سخن ایمان آنها را زیاده کرد و گفتند خدا ما را بس است و نیک کارگزار است. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظیم.
پس آنها به نعمت از خدا و فضل او بازگشتند. هیچ سختی به آنها نرسید و پیروی رضای خدا کردند و خدا صاحب فضل بزرگ است. انما ذلكم الشیطان یخوف اولیاءه فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین. جز این نیست که این خبر دهنده شیطان است. دوستان خود را یعنی ضعیف اسلام را می ترساند. پس شما از کافران مترسید و اگر مؤمن هستید از من بترسید. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. و کسانی که در پیروزی کفر می شتابند تو را اندوهگی نکنند و درستی که آنها به خدا هیچ زیان نرسانند، یعنی به دین او. خدا می خواهد که به آنها در آخرت هیچ بهره ندهد و برای آنها عذاب بزرگ است. ان الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. به درستی آنان به عوض ایمان کفر را خریدند، به خدا هیچ زیان نرسانند و برای آنها عذاب درددهنده است. ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهین. و کافران گمان نکنند که به آنها مهلت دادن ما در حق آنها بهتر است. جز این نیست که به آنها مهلت می دهیم تا در گناهکاری زیاده شوند و برای آنها عذاب خور کننده است. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. خدا مؤمنان را هرگز بر آنچه نگذارد که الحال شما بر آن هستید تا ناپاک را از پاک جدا کند و خدا شما را هرگز بر غیب آگاه نکند، ولیکن خدا از پیغمبران خود هر کی را خواهد برمیگزیند. پس به خدا و پیغمبران او ایمان آورید و اگر ایمان آورید و پرهیزگاری کنید شما را مزد بزرگ باشد. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبیر. و کسانی که به آنچه خدا از فضل خود به آنها عطا کرده است بخل می کنند باید گمان نکنند
که این بخل برایشان بهتر است، بلکه آن برایشان بد است. نزدیک است که روز قیامت آنچه در آن بخل کردند طوق گردنشان کرده شود و میراث اهل آسمان ها و زمین از آن خداست و خدا از آنچه میکند با خبر است. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحریق. همانا خدا سخنان آنان را شنید که گفتند خدا فقیر است و ما توانگریم. آنچه را که گفتند و آن را که پیغمبران را بناحق کشتند خواهیم نوشت و بگوییم عذاب سوزنده را بچشید. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبید. این به سبب عملی است که دستهای شما پیش فرستاده است و به سبب آن است که خدا بر بندگان ستم کننده نیست. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. با آنان که گفتند خدا به ما حکم فرستاده است که به هیچ پیغمبر ایمان نآوریم تا آن که قربانی بیارد که آن را آتش بخورد. بگو پیش از من پیغمبران معجزه ها و آن را نیز که شما گفتید نزد شما آوردند. اگر راستگو هستید پس چرا آنها را کشتید؟ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. پس اگر تو را به دروغ نسبت کردند پیغمبران پیش از تو هم که حجتها و صحیفه ها و کتاب روشن را آوردند به دروغ نسبت کرده شده بودند. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. هر نفس چشنده مرگ است و جز این نیست که به شما روز قیامت مزد شما به تمام داده خواهد شد. پس هر کی از دوزخ دور داشته شود و به بهشت درآورده شود همانا به مراد رسیده است و زندگانی دنیا بجز بهره فریبنده چیزی نیست. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا
وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. البته شما در اموالتان و جانتان آزمایش کرده خواهید شد و از آنان که پیش از شما کتاب داده شدند و از مشرکان سرزنش بسیار خواهید شنید و اگر صبر کنید و پرهیزگاری نمایید به درستی که این نشانه عزم استواری شما در کار هاست. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. و یاد کن چون خدا از اهل کتاب پیمان گرفت که کتاب را برای مردم البته بیان کنید و آن را پوشید ندارید. پس آن پیمان را پس پشت خویش بینداختند و به عوض وی بهای اندک گرفتند. پس به چیزی است که می ستاندند. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. مپندار کسانی را که به آنچه کردند شادمان می شوند و دوست می دارند که به آنچه نکردند ستوده شوند. مپندار آنها را که از عذاب در خلاصند، برای آنها عذاب در دهنده است. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدیر. و پادشاهی آسمان ها و زمین از آن خدا است و خدا بر همه چیز توانا است. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. با درستی که در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و رفت شب و روز نشانه های است برای صاحب خیردان. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. آنان که خدا را بر پای ایستاده و نشسته و به پهلوی خویش خفته یاد می کنند و در آفرینش آسمان ها و زمین تأمل می کنند، می گویند ای پروردگار ما، این را بیهوده نآفریده ای، پاکی تو راست، پس ما را از عذاب آتش نگه دار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ای پروردگار ما، هر کی را به دوزخ درآری، به درستی که او را رسوا کرده ای و ستمگران را هیچ یاری دهنده نیست. ربنا إنك
إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ای پروردگار ما، همانا ما نیداکننده را شنیدیم که با آواز بلند به سوی ایمان می‌خواند. به پروردگار خویش ایمان آورید و ما ایمان آوردیم. ای پروردگار ما، گناهان ما را بیامرز و از ما بدیهای ما را دور کن و ما را با نکوکاران بمیران. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ای پروردگار ما، آنچه را که به زبان رسولان خود به ما وعده کرده ای به ما بده و ما را روز قیامت رسوا مکن، به درستی که تو وعده را خلاف نمی کنی. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. پس پروردگارشان دعای آنها را قبول کرد با آنکه من عمل هیچ عمل کننده را از شما از مرد یا زن نابود نمی سازم. بعضی شما از بعضی است. من گناهان آنان را که هجرت کردند و از خانه‌هایشان بیرون کرده شدند و در راه من رنجانیده شدند و جنگ کردند و کشته شدند البته از آنها دور کنم و آنها را البته در باغ‌های درآورم که زیر آن جایها می رود. این پاداش از نزد خداست و پاداش نیک نزد خدا است. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. آمد و رفت کافران در شهرها باید که تو را نفریبد. متاع قلیل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. این بهره‌مندی اندک است، بعد از آن جای آنها دوزخ باشد و آن به جای است. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. لیکن آنان را که از پروردگار خود ترسیدند بستان‌هایی است که زیر آن جایها می رود، در آنجا جاویدانند. این مهمانی از نزد خدا است و آنچه نزد خدا است برای نیکوکاران بهتر است.
وان من اهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما انزل اليكم وما انزل اليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. و همانا از اهل کتاب کسانی هستند که به خدا و به آنچه به سوی شما فرود آورده شد و به آنچه به سوی خودشان فرود آورده شد ایمان می آورند و برای خدا فروتنی می کنند. به عوض آیات‌های خدا بهای اندک نمی ستانند. مزد این گروه نزد پروردگارشان است. به درستی که خدا زود حساب کننده است. يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای مؤمنان صبر کنید و در صبر قدم استوار دارید و آماده باشید و از خدا بترسید باشد که رستگار شوید.